ایران توپ‌های خودکششی زیادی از تمام نقاط وارد شده، اما هر کسی با قاطعیت از اونا صحبت نمی‌کنه. امروز میپردازیم به عجیب‌ترین توپ‌های خودکششی ایران که تا حالا اسمی از اونا برده نشده. شماره 1 توپ M115، یک توپ 203 میلیمتری که بزرگترین توپ کششی موجود در کشور است و میتواند گلوله‌های 90 گرمی را تا برد 16 کیلومتری آتش کند. این توپ در جنگ جهانی دوم ساخته شده و در سال 1969 ایران 50 اراده را به شکل دست دوم به خدمت گرفت و همچنان از آن بهره میبرد. شماره 2 توپ خودکششی DC، یک توپ 122 میلیمتری ساخت شوروی که ایران به تعدادی از آن در زمان جنگ به شکل غنیمت دست یافت و در دهه 1990 دست به خرید 100 اراده از آن از کشور روسیه زده شد و نسخه بومی آن ساخته شده. برخی منابع معتقدند ایران تعداد زیادی نیز از نسخه چینی دریافت کرده است، ولی بر اساس منابع مختلف کم و بیش حدود 500 اراده از آن در خدمت است که یکی از پرتعدادترین توپ دی در خدمت سپاه پاسداران ایران است. شماره 3 توپ کششی تایپ 59، یک توپ کششی چینی با کالیبر 130 میلیمتری که در زمان جنگ وارد ایران شد. این توپ در سالهای 1363 در اوج جنگ از چین خریداری شد و سری اول شامل 300 اراده بود و در ادامه ایران 220 اراده دیگر از این توپ را در زمان جنگ تحویل گرفت. در دهه 1370 شمسی نیز دست کم یک دسته حدود 100 اراده دیگر تحویل گرفته است. همچنین ایران در میان جنگ 450 تا 480 اراده از همین توپ را از کره شمالی دریافت کرده است که مشخص نیست آیا این توپ نسخه چینی دست دوم بود و یا نسخه تولید در خود کره شمالی. البته یک نکته گفتنی است که تایپ 59 بر اساس توپ روسی M46 ساخته شد. خود M46 از زمان شاه پهلوی در ایران بود. ایران در سال 1970 100 اراده از این توپ را به شکل دست دوم از خود شوروی دریافت کرده بود، ولی نسخه چینی و کره‌ای بعد از انقلاب و در جریان جنگ وارد ایران شد. این توپ برد مناسبی حدود 27 کیلومتر دارد، ولی دقت و کیفیت آن کم است، اما همچنان به تعداد بالایی که بر اساس منابع گفته شده بیش از 800 اراده از آن در خدمت است. شماره 4 توپ کششی GC45، یک توپ 155 میلیمتری ساخت کانادا که در ایران با نام توپ اتریشی نیز شناخته می شود، زیرا این توپ در سالهای میانی جنگ با عراق از طریق اتریش به ایران رسید و از جمله محدود تسلیحاتی است که ایران در زمان جنگ از غرب دریافت کرد. از قرار این توپ در آن زمان برای لیبی ساخته شد، ولی به دلیل تحریم ها به این کشور داده نشد و به شکل غیرقانونی وارد ایران شد. این توپ دقت بالایی داشت و برد آن تا 39 کیلومتر میرسد. گفته شده ایران 110 اراده از این توپ را به مبلغ 300 میلیون دلار با 41,000 توپ خریداری کرده است. بر اساس بسیاری از منابع ایران 15 اراده نسخه چینی این توپ را در دهه 1370 شمسی دریافت کرده است. شماره 5 توپ M109، یک توپ خودکششی آمریکایی با کالیبر 155 میلیمتری که در زمان رژیم گذشته در دو مدل A و A1 وارد خدمت شد. 50 اراده از نسخه A و 390 اراده از نسخه A1 وارد ایران شد. این توپ دقت بسیار بالا و تحرک عالی داشت. از این رو ایران بعد از جنگ دست به تولید نسخه بومی آن نیز البته با شاسی متفاوت زد. همچنان بین 150 تا 200 اراده آن در خدمت است. شماره 6 توپ 170 میلیمتری کوکسان، این توپ 170 میلیمتر ساخت کره شمالی که با نام M1978 نیز شناخته می شود. یک توپ خودکششی روی شاسی شنیدار متعلق به تانک T55 بود که همکنون نیز در خدمت است. این توپ در میانه جنگ به میزان 20 اراده وارد ایران شد و در جنگ نیز بسیار کاربرد داشت.
برد گلوله های این توپ به دلیل لوله بلند 60 کیلومتر است و تنها در ایران و کره شمالی از آن دست کم به شکل خودکششی استفاده می شود. شماره 7 توپ کششی M101. این توپ کششی 105 میلیمتری در زمان جنگ جهانی دوم تولید شد و یکی از اصلی ترین توپ‌های ارتش آمریکا در آن دوران بود. ایران در سال 1960 به شکل دسته دوم 250 اراده از آن را از آمریکا خریداری کرد و طی جنگ از آن بهره برد و همچنان آن را در خدمت دارد. این توپ دارای برد آتش 11 کیلومتر است و همچنان بیش از 100 اراده آن در خدمت است. شماره 8 M114. یک هویتزر 155 میلیمتری آمریکایی کششی که در زمان رژیم پهلوی 100 اراده آن به شکل دسته دوم وارد خدمت شد. همچنان باید تعداد محدودی از آن در خدمت باشد و ایران بر اساس این توپ کششی HM41 ساخت که باید به آن اشاره کرد. شماره 9 M110. بزرگترین هویتزر خودکششی موجود در ایران با کالیبر 203 میلیمتری که در سال 1973 به میزان 38 فروند وارد ایران شده است. این هویتزر گلوله‌های 90 کیلومتری را تا برد 23 تا 25 کیلومتر بسته به مهمات آتش می‌کند. این هویتزر در زمان جنگ به دلیل قدرت انفجار بالا بر روی عراقی‌ها تأثیر روانی زیادی داشت و با داشتن شاسی شنیدار قدرت تحرک مناسبی داشت و همچنان نیز در خدمت است. شماره 10 رعد 1. هویتزر خودکششی ساخت ایران با کالیبر 122 میلیمتری. این برنامه با نصب توپ 122 میلیمتری روسی دیسی روی یک شاسی داخلی تولید شد، ولی از قرار معلوم تولید نشد و به نفع برنامه رعد 2 کنار رفت. رعد 2 یک هویتزر 155 میلیمتری ایرانی بر اساس هویتزر M109 آمریکایی که به تعداد محدود تولید شد، اگرچه تعداد بیشتری توسط سپاه پاسداران به خدمت گرفته شد. این نسخه دارای شاسی متفاوتی با نسخه اصلی آمریکایی است، ولی دارای همان کالیبر 155 میلیمتری ناتو است و حدود 100 تا 150 اراده به گفته برخی منابع و حتی کمتر تولید شد. اینم از بررسی 10 توپ کششی که به درخواست شما عزیزان براتون منتشر کردیم. امیدوارم از تماشای این ویدیوی دانستنی نظامی لذت برده باشید. راستی اگر ویدیوی دانستنی مد نظرتون هست که ممکنه فقط اسمی از اون به گوشتون خورده باشه ولی علاقه زیادی به بیشتر کردن اطلاعاتتون راجبش دارین، میتونین توی کامنت ها بنویسین و ما در قالب یک ویدیو براتون منتشر میکنیم. لطفاً لایک و سیو و شیر و کامنت فراموش نشه و اگر میخواید به محض آپلود ویدیو با خبر بشید، کانال دانستنی ناب رو سابسکرایب کنید و زنگولش رو فعال کنید.